ایرانی بودن تو آمریکا چالش یا مزیت؟ عجب سوالی. میتونه مزیت هم نباشه، چون خیلی کلا آمریکایی‌ها اونقدر فرق براشون نمیکنه که حالا تو از کجای دنیا اومدی، رنگ پوستت چیه، قیافت چیه، موات مشکی، بلاندی، زیاد به این چیزا اهمیت نمیدن. اینو اتفاقا من خودم هم از اونجا یاد گرفتم واقعا، که خیلی به رنگ پوست و به لهجه آدما و به چیزایی که ماها نمیتونیم تغییرش بدیم. من نمیتونم نشنالیتیمو تغییر بدم، من نمیتونم رنگ پوستمو تغییر بدم، ولی واقعا یه بارم نشد که با من رفتار دیگه‌ای بشه یا اینکه خدای نکرده توهینی بشه به خاطر اینکه حالا از ایران هستم. نه هرگز. مثلا یه فرهنگی یا یه اخلاقی که از ایران با خودت داشتی کلا گذاشتیش کنار. تعارف وای ازش متنفرم. به نظر من تعارف یعنی دروغ. کلا مثلا اینکه حالا من همه رو نمیگم چون همه ایرانی‌ها که اینطوری نیستن، ولی کلا مثلا اون سر حرف زدنا که واقعا اونجا من نداشتیم ما یه همچین چیزی رو تا اونجا که ممکنه. پشت سر حرف زدن یا گاسیپ داریم ولی نه به این شدتی که حالا مثلا قضاوت هم بکنیم آدم رو. تو بخورم با عشق پشت سر هم دیگه صحبت کنم. قضاوت کردن خیلی بده. اونم باز یاد گرفتم که قضاوت نکنم تا جایی که میتونم. دیپندنت بودن، وابستگی اموشنالی که خیلی هممون هستیم، اینی که انقدر به هم وابسته باشیم سعی کردم. اون واقعا سخت بود. چیو نگهش داشتم، اون مهر و محبت ایرانی، اون صمیمیت، مهمون نوازی ایرانی، اینا رو سعی کردم تو خودم نگه دارم. نه مهمون میومد قرمه سبزی رو میپخت. نه قرمه سبزی نمیپزم، ولی کلا مهمون نواز خوبی هستم فکر کنم. اون گرمای شاید بگم اکثر کشورهای اینوری خب توشون یعنی خیلی فاصله است دیگه. اون ور مثلا یه سبکن که ماها شاید فکر میکنیم سردن،